Hello everybody, welcome back to Gap Languages. In today's video, we are sharing an engaging Dari conversation between two Afghan. This discussion is perfect for those looking to practice listening skills and learn natural expressions in Farsi Dari. We hope you find it both useful and enjoyable. And don't forget to hit the like button and subscribe button for more contents that help you master languages we provide through real life, everyday conversations. Now, enjoy the dialogue. سلام علیکم. چطور هستین؟ خوب هستین؟ و علیکم سلام. تشکر. من خوب هستم. شما چطور هستین؟ خوب هستین؟ تشکر. من هم خوب هستم. نام شما چی است؟ نام من تید است. نام شما چی است؟ نام من کمال است. شما از کجا هستین؟ من از امریکا هستم. خب، امریکایی هستین؟ بله امریکایی هستم. شما عروسی کردین؟ خدا را شکر. بله عروسی کردم. بسیار خوب. اولاد هم دارین؟ بله 2 اولاد دارم. اونا فعلا در امریکا هستن. ماشاءالله، بیشک. شما خوب دری گپ میزنین. دری را چطور یاد گرفتین؟ تشکر بسیار زیاد. من کم دری یاد دارم. خب دری را آنلاین یاد گرفتم. بیشک، بسیار خوب. از افغانستان خوشتان آمد؟ بله بسیار زیاد. افغان‌ها مردم بسیار مهمان نواز هستند. غذای افغانی بسیار مزه‌دار است. عالی است. بسیار تشکر. خب به افغانستان خوش آمدین. خوش باشین. از شما هم بسیار زیاد تشکر. زنده باشین. فعلا خدا حافظ. تشکر. خدا حافظ.